سلام بر شما، ساعت 7 بامداد تهران. من رکسانا خیکار از استدیو ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی با شما هستم. ابتدا نگاهی بیاندازیم به سرخط خبرها. ابتکار همبستگی برای گذار از جمهوری اسلامی. نشسته چهره‌های شاخص اپوزیسیون در واشنگتن با وعده همکاری و فعالیت فشرده علیه حکومت. شرکت کنندگان خبر از تدوین منشور همبستگی دادند. کم رونق‌ترین فستیوال انقلاب، جشن حکومتی 44مین سالگرد انقلاب 57 به صحنه اعتراضات و شعار علیه جمهوری اسلامی تبدیل شد. تهران پارس، با اینکه اینا دارن آتش بازی میکنن، مردم دارن شعار هر شبشون میده. و آزادی فرهاد میثمی، تردید بر سر موضوع پایان دوره محکومیت یا صدور عفو. قوه قضاییه مدعی شد اخبار مربوط به اخذ تعهد از زندانیان مورد عفو کذب است. روز جمعه در اقدامی بی سابقه شماری از چهره‌های سرشناس اپوزیسیون از طیف‌های سیاسی، مدنی و هنری در دانشگاه جورج تاون در واشنگتن نشستی برگزار کردند. حاضرین در این جلسه از تهیه منشوری با همکاری چهره‌هایی از داخل ایران برای همبستگی علیه حکومت خبر دادند. در بخشی از این نشست شاهزاده رضا پهلوی با تاکید بر اینکه اعضای این گروه برعکس آنچه در زمان انقلاب 57 اتفاق افتاد سعی بر شفاف سازی دارند، گفت آنها در این مرحله فقط دارای یک هدف روشن، تلاش برای سقوط جمهوری اسلامی هستند. هر روز مسافرین این اتوبوس بیشتر و بیشتر بشن. تصمیم زمانیش به عهده خودشون میسپاریم. ما هیچی رو برای قایم کردن نداریم. اتفاقا از همون اولش داریم میگیم که اصول چیه. برخلاف این چیزی که در سال 57 اتفاق افتاد، چقدر راجع به اهداف خمینی اصلا مردم ایران میدونستن که قرار چی بشه. ما اتفاقا سعی میکنیم تا اونجایی که ممکن هست تعریف بکنیم آلترناتیو رو، تعریف بکنیم تفاوت آنچه که میخوایم باش برسیم با آنچه که هست، با علم به این که اختلاف سلیقه و نظر میتونیم داشته باشیم. در فردای ایران همطور که گلشیفته در پیغامش میگفت ممکنه که هم نظر نباشیم، ولی بزرگترین روز در ایران خواهد بود که از اون حق دموکراتیکمون برای بار اول بتونیم بهره مند باشیم. ولی اکنون تو این مرحله‌ای که هستیم بحث ما این نیست که فردا چه خواهد شد، چون پروسسوس دموکراتیک، مجلس مؤسسان، مسئولیت دولت انتقالی، تشکیل احزاب، برای آماده بودن برای زمانی که پس از انتخاب نهایی مردم در شکل حکومت آیندهشون انتخابات مجلس و انتخابات احزاب برای تشکیل اولین دولت دموکراتیک آینده پیش بیاد. ولی امروز ما نداریم کامپیت میکنیم با هم، رقابت میکنیم با هم که بخوایم ادعای رهبری بکنیم. نه، ما امروز به عنوان یک نیروی عظیم ملی هستیم برای مقابله با جمهوری اسلامی، که همگی به این نتیجه رسیدیم که تا زمانی که این نظام سر کار باشه به اون ساحل نجات نخواهیم رسید. مجبوریم از این نظام گذار بکنیم. مسیح علی نژاد تاکید کرد بعد از تهیه منشور وظیفه آنها دیدار مشترک با رهبران کشورهای غربی است و پیش از آن باید همگی در این هدف مشترک همبسته و متحد باشیم. بذارید خیلی صادقانه به شما بگم، جهان بنظر کافی شنیده که وضعیت حقوق بشر تو ایران ویران کننده است. جهان میدونه، آگاهه که با یک داعش مستقر طرفه. اما چیزی که جهان نمیدونه اینه که با چه آینده‌ای مواجهه، که با چه کسانی باید گفتگو بکنه و
افتخار میکنم که بالاخره ما این همبستگی رو الان به جهان میتونیم نشون بدیم و سفرهای بعدی ما به جای اینکه تنها باشه باید در کنار هم در قالب در واقع اپوزیسیون متحد یا فعالین سیاسی متحد یا فعالین مدنی متحد در هر قالبی جامعه جهانی باید ببینه که ما آماده ایم برای ایران بدون جمهوری اسلامی و این ما ایم که در سفرهای مشترک و دیدارهای مشترک کما اینکه خود آقای مکرون اعلام آمادگی کرد گفت من آمادم که با اپوزیسیون مخالفان جمهوری اسلامی دیدار بکنم و رهبرای کشورهای دیگر رو هم متقاعد بکنم که صحبت شما رو بشنون ببینن شما چی میخواین ولی خب این زمان برد چرا شما باید بر اساس یک اصولی که همه دنیا بپذیر ما با اینا واقعا فرق داریم ما راستی با جمهوری اسلامی فرق داریم چون جامعه جهانی باید ببینه ما حکومت سکولار دموکرات میخوایم ما برنامه‌مون برای عدالت انتقالی چه هست ما برنامه‌مون برای احترام گذاشتن به اقوام به گوناگونی و تکثری که در ایران هست چه است بنابراین بعد از این منشور من فکر می‌کنم گام بعدی و مهم ما دیدار مشترک با رهبران کشورهای غربی هست به اونها ما باید فشار بیاریم تا صدای ما رو بشنون و آماده بکنن خودشون برای دیدن یک ایران بدون جمهوری اسلامی بدون داعش حامد اسماعیلیون در نشست جنبش دموکراسی خواهی برای ایران میگوید باید از این روزها برای سازماندهی و برنامه ریزی استفاده کرد تا همگی برای موج بعدی انقلاب آماده باشیم 15 سپتامبر که این اتفاق افتاد مخالفان جمهوری اسلامی خیلی آماده نبودند ولی از این فرصت میشه استفاده کرد برای سازماندهی و برای برنامه ریزی که وقتی موج بعدی این انقلاب پدید آمد که معمولا این تناوب همیشه کوتاه‌تر خواهد شد همه آماده باشند و برای گذر جمهوری اسلامی برنامه ارائه بدن نازنین بنیادی، بازیگر، فعال حقوق بشر و از دیگر شرکت کنندگان در این نشست گفت جامعه جهانی باید به شکلی متحد سیاست‌هایی را علیه جمهوری اسلامی در پیش بگیرد که سبب تضعیف رژیم و تقویت جامعه مدنی شود. وقتی می‌بینید که صادرات نفت ایران به چین داره اینقدر افزایش پیدا میکنه باید حواستون باشه که این افزایش درآمد برای حکومت در تهران به افزایش سرکوب منجر میشه بنابراین باید سیاست هایی رو بهش برسیم در سطح بین المللی که این منابع درآمد رو برای این سرکوب قطع کنن کشور رو منزوی کنن دوباره با توجه به چیزی که پیشتر گفتیم حد اکثر حمایت برای مردم و سیاست هایی که جامعه مدنی در داخل ایران رو توانمند میکنه و جمهوری اسلامی رو ناتوان میکنه. گلشیفته فرهانی بازیگر با انتشار ویدئویی در صفحه اینستاگرام خود از برگزاری یک راهپیمایی علیه جمهوری اسلامی برای امروز در پاریس خبر داد. سلام دوستان لازم دونستم که این پست رو بگذارم و اعلام بکنم که تظاهرات شنبه 11 فوریه در پاریس برگزار خواهد شد پاریس هفتم اکول میلیتر همونطور که میدونین شک و شبهه‌های زیادی در رابطه با برگزار شدن یا نشدن این تظاهرات وجود داشت مشکلات بسیاری وجود داشت برای برگزار کردن این تظاهرات و در نهایت خوشبختانه فرانسه یک کشور لایقه و هیچ وقت جلوی مردمی که برای دموکراسی و آزادی می جنگن و تظاهراتشون رو نمی گیره بنابراین این تظاهرات انجام میشه 11 فوریه 22 بهمن لازمه که ما هر جای دنیا هستیم جمع بشیم کنار هم به پشتیبانی مردم درون ایران جانباختگان زندانی ها و تفاوت هامون رو با هم دیگه جشن بگیریم هدف ما سرنگونی جمهوری اسلامیه و دیگه هیچ چیز دیگه ای نیست حمایت ایرانیان در خارج از کشور از خیزش انقلابی همچنان ادامه دارد. فراخوان‌های برای راهپیمایی ایرانیان خارج از کشور در 7 شهر جهان برای امروز 11 فوریه مصادف با 22 بهمن صادر شده است. این فراخوان‌ها برای شهرهای لس‌آنجلس، واشنگتن، لندن، دوسلدورف، مونترال، سیدنی و تورنتو منتشر شده و ایرانیان با هدف گذار از جمهوری اسلامی در شهرهای مختلف جهان گرد هم می‌آیند. در ادامه حمایت‌ها از تظاهرات امروز هنرمندان ایرانی مقیم لس‌آنجلس پشتیبانی خود را از راهپیمایی علیه جمهوری اسلامی اعلام کردند. من هم با عشق و افتخار در روز 11 فوریه یا 22 بهمن در کنار شما خواهم بود در بزرگترین گردهمایی ایرانیان در لس‌آنجلس تا با هم صدای اعتراض جوانان و زنان و مردان سرزمین مادری باشیم.
من عرفان 11 فوریه در بزرگترین تظاهرات تاریخ ایرانیان خارج از کشور ضد جمهوری اسلامی در شهر لس آنجلس در کنار هموطنانم خواهم بود. دهم فوریه قراره که در بزرگترین گردهمایی ایرانی‌ها در شهر لس آنجلس کنار هم جمع شیم. منم این افتخار رو دارم که در خدمتتون باشم و به امید دیدار تک تکتون. و همراه میشیم با شایان صمیمی، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن، و شاپرک شجریزاده، فعال حقوق بشر از تورنتو. خیلی خوش آمدید. آقای صمیمی، من صحبت رو با شما شروع میکنم. تحلیل شما از نشست امروز چه بود و فکر میکنین که در راستای اهداف خیزش انقلابی چه تأثیر و بازتاب بین‌المللی خواهد داشت؟ با درود به شما و بانو شجریزاده و مردم شجاع ایران، بایستی عرض بکنم این یک نقطه عطفی بود در جنبش آزادی خواهی مردم ایران. ما دیدیم برای اولین بار که افرادی از باورهای متفاوت و نقطه نظرات متفاوت اونقدر توانستند همکاری و همدلی رو ترجیح بدن به هر چیز دیگری که گرد هم بیایند و در مورد یک مسئله واحد و همان پیروزی انقلاب زن، زندگی، آزادی و گفتن نه به جمهوری اسلامی اتفاق قول داشته باشند. ما این رو میپذیریم که افراد نقطه نظرهای متفاوتی دارند، دیدگاه‌های متفاوتی دارند، اما این همبستگی و این همدلی و اون که بیان کردن، ما در صدد تدوین منشوری هستیم که همه این نقطه نظرها رو برای آینده ایرانی آزاد، دموکرات و سکولار به جهان عرضه بکنیم، مسلماً جهانیان هم این رو به دید مثبت بهش نگاه خواهند کرد. همون گونه که خانم علی نژاد در صحبتشون اشاره کردن، آقای مکرون به عنوان رئیس جمهور فرانسه علاقمنده که گروه های مخالف جمهوری اسلامی رو نه تنها خودش باهاشون ملاقات بکنه، بلکه با سایر دولت مردانم آشنا بکنه. اما مسئله اینجاست که ما تا زمانی که این گروه ها یک پارچه نباشن و از یک هدف واحد صحبت نکنن، موفقیتی نخواهند داشت. بله، خانم شجریزاده، شما چه فکر میکنین؟ این همبستگی ایرانیان خارج از کشور چه تأثیری میتونه بر قشر خاکستری جامعه داخل ایران بذاره؟ درود به شما و جناب صمیمی عزیز. من فکر میکنم خیلی قدم خوبی بود. میدونیم که از ابتدای شروع این جنبش انقلابی بحث این بود که چرا اپوزیسیون خارج از ایران به یک همراهی و همگامی تا به حال در طول این 43 سال نرسیده، و همیشه صحبت از این بود که مردم داخل ایران، معترضین، یک قدم جلوتر از نیروهای اپوزیسیون هستند و در طول این انقلاب هم، روزهای انقلاب، با شعارهایی که میدادن، همبستگی که ابراز میکردن، میدیدیم که از سراسر ایران از هموطنانشون در نقاط مختلف ایران دارن حمایت میکنن. در خارج از ایران هم ما واقعا حمایت بی‌نظیری داشتیم که در طول این سالها یک همچین حمایتی رو ما از هموطنان خارج از ایران نداشتیم، و من فکر میکنم وقت این بود که فعالین سیاسی، فعالین مستقل، به فکر این بیفتن که یک نیروی هماهنگی در خارج از ایران به وجود بیاد، قدرت بگیره و بتونه در اعتراضات بعدی، همونطور که جناب اسماعیلیون گفتن، بتونه حامی بهتری برای مردم معترض داخل ایران باشه با توجه به سرکوب‌ها. و این صحبت‌هایی هم که در طول همایش بود از اینکه در به روی بقیه احزاب سیاسی، گروه‌های سیاسی با دیدگاه‌های مختلف از نقاط مختلف ایران باز هستش، به نظر من بسیار مثبت بود و تا اونجایی که میدونم بازتاب خیلی خوبی هم در بین مردم داشته. آقای صمیمی، سال بعدی من از شما در رابطه با تظاهرات امروز ایرانیان خارج از کشوره که پیش بینی میشه یکی از بزرگترین تجمعات در واقع اخیر خارج از کشور باشه. فکر میکنین جمهوری اسلامی اصولاً به ماهیت همبستگی که در جریان، حالا چه داخل و خارج از کشور، اصلا پی برده؟
جمهوری اسلامی قطعاً پی برده، ولی اونقدر پررو هستن که میخوان اون رو کم جلوه بدن و یا حتی علاقمندی به این دارن که با زور، ارعاب و تحت فشار گذاشتن جوامع مختلف صنفی در داخل ایران بخوان یک تقارنی ایجاد بکنن که بگن بفرمایید ما هم در داخل مملکت مردم علاقمند به جمهوری اسلامی هستند و 22 بهمن رو پاس می‌دارن، در صورتی که دیگه به قول گذشته حنای اینها رنگی نداره، مردم همه دست اینها رو خوندن و همون گونه که امروز هم ما دیدیم، همون گونه که شاهزاده رضا پهلوی هم در سخنانشون گفتند، وقتی که از چپ و راست و میانه همه دور هم جمع شدن و یک صدای واحد دارن و اون هم نه به جمهوری اسلامی هست، به نظر من این کارها فقط شانتاژهای سیاسی است که جمهوری اسلامی انجام میده، ولی هیچ کدومشون اون تاثیرگذاری رو نداره، چون مردم ما میدونن عزیزان در داخل ایران در منازلشون خواهند ماند و به همون میزان عزیزان در خارج از کشور باید به خیابان‌ها بیان، هرچه بیشتر حضور پیدا بکنن تا این جمعیت میلیونی به جهان نشون بده که مردم ایران خواستار برکناری جمهوری اسلامی است. خانم شجری زاده، تمام تحرکات ایرانیان در داخل و خارج از کشور از چهار ماه در واقع در طی این چهار ماه اخیر، فرض کنیم از نشست، از این نشست تا تجمعات برلین و کلن اتحادی که در بین ایرانیان به وجود اومده، همگیشون نتیجه خیزش انقلابی زن، زندگی، آزادی به شمار میاد. شما پویایی این خیزش و ماندگاری این خیزش رو چطور میبینید؟ یکی از نکات مهم این خیزش که من فکر میکنم بازتاب جهانی هم بیشتر داشت، محوریت زنانه این جنبش هستش. صحبت از حقوق نصفی از جمعیت ایران که 40 سال زیر پا گذاشته شده و خشونتی که به صورت علنی این حکومت نسبت به زنان انجام داده. همین بحث گشت ارشاد رو مدت ها ما مطرح میکردیم و دوست داشتیم به دنیا بگیم که تصور کنید که شما هر روزه توسط حکومت، توسط دولت، به جز خشونتی که به زنان در ایران انجام میشه و حمایتی از سمت دولت ندارن، برعکس خود حکومت داره به زنان خشونت میکنه و از ابزار مختلف هم برای این خشونت استفاده میکنه. من فکر میکنم یک نکته مهمش محوریت زنانه بود و بعد دومیش مسئله خواست این که مردم ایران از این زندگی دورو و اینکه باید وانمود کنن که کس دیگه ای هستن به خاطر اینکه قوانین جمهوری اسلامی بر مبنای شرع اسلام هستش، خسته شدن از این دورویی و دروغ که دو جور باید زندگی کنیم، خسته شدن. همین مسئله 22 بهمن، چند سالی که همه ما تجربه کردیم در داخل ایران که حکومت جشن میگرفت، ما بچه مدرسه ای بودیم، مجبورمون میکردن که جشنای 22 بهمن شرکت کنیم، ولی هیچ کدوممون از طرف خانواده یا خودمون میدونستیم چه اتفاقی افتاده و دوست نداشتیم این کارو بکنیم. بنابراین این خواست داشتن یک زندگی نرمال و داشتن حق شهروندی، من فکر میکنم این دو مورد و خب آزادی که مردم ایران سالهاست ازش محروم هستن، ولی خواست حقوق شهروندی، داشتن زندگی نرمال، آزادی در زندگی شخصی، تصمیمات شخصی، داشتن اندیشه، اینکه بتونی دین خودت رو، اعتقاد خودت رو، افکار خودت رو داشته باشی، آزادی بیان داشته باشی، در کنار حقوق برابر برای همه انسان‌ها، نه تنها زن‌ها. نباید فراموش کنیم جامعه کویر ایران رو که سال‌هاست خیلی بیشتر دارن سرکوب میشن. بله آقای سمی، من یک سوال آخر از شما هم بپرسم. با توجه به اینکه معترضان داخل ایران ماها هست که در انتظار یک همچین اتحادی هستند، شما فکر می‌کنید این نشست چه تأثیری بر روند خیزش انقلابی در داخل ایران خواهد گذاشت؟
تأثیر بسیار بالایی خواهد داشت، برای اینکه همین جوری که دکتر اسماعیلیون هم امروز در سخنرانی گفتند، این جنبه هم حمایتی داره هم هدایتی داره، از اون جهت که خارجی ها رو هدایت میکنن به اینکه تمرکز رو از روی برکناری جمهوری اسلامی کنار نزنن، و حمایتی از عزیزان در داخل ایران که عزیزان اگر ما از شما دوریم ولی با شما یک صداییم و جهانیان رو برای رسیدن به هدف شما آگاه خواهیم کرد. بله خانم شجاعی‌زاده و آقای سمیع، خیلی ممنون از همراهی و توضیحاتشان. کاترین کولونا وزیر خارجه فرانسه روز جمعه در گفتگوی تلفنی با همتای آمریکایی خود آنتونی بلینکن گفت پاسخ بین‌المللی قوی‌تر به آنچه که تهدید فزاینده ناشی از فعالیت‌های بی‌ثبات کننده و برنامه موشک‌های بالستیک ایران خوانده باید داده شود. در بیانیه وزارت خارجه فرانسه آمده که خانم کولونا و آقای بلینکن در مورد ضرورت همکاری کامل ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نیز گفتگو کردند. این آژانس هفته گذشته اعلام کرد تهران درباره تغییراتی که در سایت هسته‌ای فوردو اعمال کرده به آژانس اطلاع نداده. از سوی دیگر ریان قومی نماینده ایرانی تبار پارلمان فرانسه با انتشار متن نامه‌ای با امضای 29 نماینده اروپایی از تقاضای این نمایندگان برای عدم حضور سفرا و کارداران اروپایی در مراسم سالگرد انقلاب اسلامی خبر داد. او در توییت خود نوشته ما نمایندگان پارلمان اروپا و پارلمان‌های کشورهای مختلف اروپایی همواره در کنار مردم ایران که برای احقاق حقوقشان می‌جنگند استاده. وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرد برنامه‌ای متمرکز بر کشورهای کمک کننده به روسیه در رابطه با نقض تحریم‌های غرب در دست دارد. معاون وزیر خزانه‌داری آمریکا با بیان اینکه کرملین به رژیم‌های یاغی مانند ایران و کره شمالی روی آورده گفت که واشنگتن طی ماه‌های آینده کسانی که خواسته یا ناخواسته با نقض تحریم‌های غرب به روسیه کمک می‌کنند را هدف قرار خواهد داد. او جزئیات بیشتری در این باره اعلام نکرد. ارتش روسیه بامداد جمعه 21 بهمن اهدافی را در نقاط مختلف اوکراین هدف حملات موشکی و پهپادی قرار داد. رئیس ستاد نیروهای مسلح اوکراین گفت در شبانه روز گذشته روسیه 71 موشک کروز، 35 موشک S-300 و 7 پهپاد ساخت ایران به زیرساخت‌های انرژی این کشور شلیک کرده است. به گفته او پدافند هوایی اوکراین موفق شده 61 موشک و 5 پهپاد را در آسمان این کشور سرنگون کند. دولت چین قطعنامه مجلس نمایندگان آمریکا در محکومیت پرواز بالون چینی بر فراز خاک ایالات متحده را دستکاری سیاسی و جفت‌سازی توصیف کرد. قطعنامه مجلس نمایندگان آمریکا که با رأی موافق تمامی 419 عضو این مجلس به تصویب رسید، چین را به دلیل آنچه نقض گستاخانه استقلال آمریکا خوانده شده محکوم کرده است. سخنگوی وزارت خارجه چین در پاسخ اما واشنگتن را به نقض جدی موازین بین‌المللی محکوم کرد و گفت به دلیل شیوه برخورد به گفته او نادرست و غیر مسئولانه دولت آمریکا، چین پیشنهاد آمریکا برای گفتگوی تلفنی وزرای دفاع دو کشور را نپذیرفت. و همچنان از استدیو اینترنشنال در واشنگتن دی سی با شما هستیم. نگاهی دوباره می‌اندازیم به سرخط خبرها. ابتکار همبستگی برای گذار از جمهوری اسلامی، نشست چهره‌های شاخص اپوزیسیون در واشنگتن با وعده همکاری و فعالیت فشرده علیه حکومت. شرکت کنندگان خبر از تدوین منشور همبستگی دادند. کم رونق‌ترین فستیوال انقلاب، جشن حکومتی 44مین سالگرد انقلاب 57 به صحنه اعتراضات و شعار علیه جمهوری اسلامی تبدیل شد. تهران پارس با اینکه اینا دارن آتش بازی میکنن، مردم دارن شعار هر شبشون میدن.
و آزادی فرهاد میثمی، تردید بر سر موضوع پایان دوره محکومیت یا صدور عفو. قوه قضاییه مدعی شد اخبار مربوط به اخذ تعهد از زندانیان مورد عفو کذب است. رغم جو امنیتی حاکم بر در زاهدان، راهپیمایی اعتراضی مردم این شهر روز جمعه بار دیگر ادامه یافت. نمازگزاران زاهدانی طبق روال هفته‌های گذشته راهی خیابان‌های این شهر شده و علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. مولوی عبدالحمید، امام جمعه اهل سنت زاهدان، در خطبه نماز جمعه این شهر گفت که آرمان‌های انقلاب محقق نشده و وضعیت روز به روز بدتر شده است. اکثریت مردم ایران همیشه میگن کن، ولی اکثریت قاطع و امید آمد به صحنه و ما هرچه که از اوائل انقلاب دورتر شدیم اوائل دیدها بهتر بودن. شماری از مردم گالیکش استان گلستان هم در اعتراض به محدودیت‌های ایجاد شده برای مولوی گرگیج در زمینه برپایی نماز جمعه و همچنین حصر خانگی او تجمع کرده و شعارهای ضد حکومتی سر دادند. مولوی گرگیج به دلیل مواضع انتقادی خود مدت هاست از امامت جمعه آزاد شهر برکنار شده، اما هر جمعه با درخواست مردم به مسجد می رود. سنندج هم شاهد تجمع اعتراضی شهروندان بود. در این شهر مردم برای آزادی امام موسی ابراهیم کریمی تجمع کرده و خواستار آزادی او شدند. شاهدین اسداللهی بازیگر تئاتر و خواهر علی اسداللهی شاعر و منشی کانون نویسندگان ایران که با وضعیت جسمی و روحی وخیم بیش از 80 روز است که در زندان به سر می‌برد، با خواندن شعری از سروده‌های او آن را به همه زندانیان سیاسی و برادرش تقدیم کرد. برای همه زندانیان سیاسی و علی اسداللهی که بیش از 80 و چند روزه که توی زندان بلا تکلیفه،
یه وقتی کم نیاری، یه وقت نگی تمومه، یه وقت نگی که فردا، که سرخوشی کدومه. کشته شدیم میدونم، خسته شدیم میدونم، پنجره بودی اما بسته شدیم میدونم. میخوان بسوزی آره، میخوان که مرده باشی، میخوان که مشت خشمو بالا نبرده باشی. اما نری بری ها، اما هدر نشی ها، نری یه وقت بهارو دست خزون بدی ها. یادت نره تو راه اسب سفید خنده، یال تو بال آزاد، قهقه پرنده، مشت تو چهار سازه، تو مشت تو بهاره، خشم تو آسمونه، وقتشه که بباره. چندین ماه پس از شروع اعتراضات، عکس‌های یکی از کشته شدگان به نام محسن محمدی کوچک سرایی در فضای مجازی منتشر شده است. محسن محمدی 37 ساله مهندس برق و پدر دو فرزند 11 و 5 ساله بود که با اصابت گلوله ماموران جمهوری اسلامی روز 30 شهریور در قائم شهر کشته شد. بر اساس گزارش‌های رسیده به ایران اینترنشنال، خانواده او تا مدت‌ها تحت فشار بودند تا بگویند مرگ او از سوی معترضان صورت گرفته نه ماموران جمهوری اسلامی. تشییع جنازه او هم در سکوت خبری انجام شد. به گزارش خبرگزاری میزان، وابسته به قوه قضاییه جمهوری اسلامی، فرهاد میثمی فعال مدنی آزاد شد. فرهاد میثمی که از بنیانگذاران انتشارات آموزشی اندیشه سازان است، به دلیل کنش‌های مدنی و مخالفت با حجاب اجباری از سال 1397 بدون حتی یک روز مرخصی در زندان بوده. این پزشک و فعال مدنی از مهر ماه سال جاری تا کنون در اعتراض به سرکوب معترضان و مخالفت با حجاب اجباری از خوردن غذاهای جامد امتناع کرده بود. تصاویر پیکر نحیف میثمی پس از اعتصاب غذا در زندان در روز 13 بهمن ماه که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شد، با واکنش‌های داخلی و خارجی بسیاری مواجه بود. رابرت مالی، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران، با انتشار توییتی از خبر آزادی میثمی استقبال کرد و او را مدافع شجاع حقوق بشر نامید. به رغم انتشار گزارش‌های متعدد مبنی بر اخذ تعهدات مختلف از زندانیان آزاد شده، مرکز رسانه قوه قضاییه این موضوع را تکذیب کرد. قوه قضاییه ادعا کرد که تعهد آزاد شدگان اختیاری و تنها با موضوع عدم تکرار جرم بوده است. آزاد شدگان اما موضوع تعهد گرفتن را تایید کردند. پیشتر روزنامه شرق نیز مطلبی با عنوان عفو به قید تعهد منتشر کرد که با واکنش‌های بسیاری همراه. لیلی پورزند، کارشناس مسائل زنان از تورنتو همراه ما هستن. خیلی خوش آمدین خانم پورزند. تحلیل شما از آزادی‌های اخیر زندانیان سیاسی چه هست؟ آیا میشه اون رو نشانه ای از عقب نشینی نیروهای سرکوب قلمداد کرد؟ من فکر می‌کنم به جایی که ما لغت عقب نشینی رو بخوایم استفاده کنیم برای حکومتی که چنین جنایاتی رو مرتکب میشه و شده در تمام این سال‌ها، باید بگیم که در واقع مردم و جنبش و خیزش مردم به مراتب جلوتر از این حکومت جنایتکار داره حرکت میکنه. من فکر میکنم عوامل مختلفی در این آزادی ها دخیل بوده، از جمله فشار افکار عمومی، در واقع حمایت سازمان های حقوق بشر، هم صدای اپوزیسیون خارج از کشور، هم صدای درون و مردم ایران، درون ایران و خارج از ایران، حمایت دولت های غربی و همینجور تحریم های در واقع هدفمند که احتمال بیشتر شدنش هم وجود داره. من فکر کنم باید مواظب بود که بازی همیشگی جمهوری اسلامی رو ما بازی نکنیم. مردم هوشیارتر از اون هستن که این بازی رو دیگه بازی کنن. بازی حکومت ولایی مهربانی که در شب سالگرد پیروزی انقلاب 57 تصمیم گرفته تعداد زیادی از زندانی ها رو ناگهان آزاد کنه، همچنان باید به فکر این باشیم که اصلا اینها نباید
زندان می شدن، که کی پاسخگوی زندان شدن این افراد بیگناه هست؟ کسانی که زیر وثیقه و تعهدهای بسیار بالا هستند، اونها تکلیفشون چیه؟ پرونده های بازی که احتمال داره هر لحظه متهمین رو دوباره ببرن زندان، اونها در چه شرایطی هستن؟ و همینجور زندانیان بسیار زیاد بینام و نشانی که همچنان در زندان های جمهوری اسلامی زیر شکنجه و حکم‌های سنگین و اعدام هستند. تکلیف کسایی که اعدام شدن و خانواده هاشون، کسایی که تو خیابون کشته شدن، کسایی که مفقود شدن، مجروح شدن، چشمشون رو از دست دادن، تهدید شدن، تجاوز شدن، برابری من فکر می‌کنم باید محتاطانه ما در مورد لغاتی که حتی استفاده می‌کنیم و کلمه عقب‌گرد به نظر من که نباید ما این بازی رو بازی کنیم. ما باید به این فکر کنیم که گام بعدی این خیزشی هست، ما چه باید بکنیم برای اون خونهایی که ریخته شده و اونهایی که در بند هستن. همطور که در خبرها هم داشتیم، خانم پرزن قوه قضایی عقص تعهد از زندانیان معترض رو تکذیب میکنه، اما تعدادی از آزاد شدگان در واقع نظر دیگه ای دارن. شما چه فکر میکنید و اگر عقص تعهد صورت میگیره اصلا اصولا به چه جرمی؟ این تعهد بابت چی هستش؟ ببینید، من فکر کنم به تجربه ما، حداقل به عنوان یکی از خانواده‌های قربانیان که چند بار این مسیر رو طی کرده، اون لحظه‌ای که تصمیم می‌گیرن ناگهان زندانی رو آزاد کنن، هزاران دلیل منطقی و غیر منطقی داره برای خودشون و در واقع جلب توجه اجتماعی و بین‌المللی. ناگهان بدون هیچ قراری، بدون هیچ دادگاهی، بدون هیچ برنامه‌ریزی از پیش تعیین شده، زندانی رو می‌برن و تعهدی ازش کاغذی میگیرن که هیچ شکایتی ندارم و یا اینکه جرم دیگه اون جرمی رو که حالا اون جرم در واقع برای ما جرم نیست و به سیستم جنایتکار جمهوری اسلامی در واقع مرتکب نمیشم. بسیاری از زندانیان از جمله دکتر میسمی خب این توانایی روانی و جسمی و روحی رو داشتن که در مقابل حتی سپردن وثیقه خودداری کنن و خانواده‌اش رو متقاعد کردن، ولی بسیاری از جوان‌ها، کسانی که فعال سیاسی و مدنی لزوماً در زندگیشون نبودن، در اعتراضات شرکت کردن، تغییر بنیادین جمهوری اسلامی و سیستم زندگیشون رو میخوان، این آگاهی رو ندارن و این و یا این اسم رو برای اینکه بتونن توجه و حمایت بین‌المللی رو بگیرن ندارن و اونها زیر تیغ وثیقه های سنگین که خانواده ها براشون میذارن قرار میگیرن و تعهد هایی که همونجوری که گفتم اینها همیشه در معرض این هستن که در با پرونده های بازی که قوه قضاییه و دادگاه انقلاب براشون باز نگه میداره بلا فاصله دوباره به زندان برگردونده بشن. بنابراین باید این موارد همچنان در موردش صحبت بشه، برای اینکه ما از آزادی همه زندانی ها خوشحال میشیم، برگشتن هر کدومشون به آغوش خانواده‌شون برای ما لذت بخشه، ولی به چه قیمتی؟ اونها رو هم به من فهم کنم موقع اون رسیده که به اون موارد هم بپردازیم. خانم پرزن، به مورد آقای میسمی اشاره کردین. آقای میسمی عملا دوران محکومیتشون به سر رسیده بود، ولی اومدن در واقع در یک بازه زمانی ایشون رو آزاد کردن که در واقع دوز این پروژه اف یا به نظر بیاد. نظر شما در این مورد چی هست؟ ببینید، در بیشتر موارد این در واقع پرونده های سیاسی تموم شدن دوران محکومیت یک بازی روانی بعضی وقت است، برای اینکه بلا فاصله بعد از تموم شدن اون به اصطلاح دوران محکومیت که به قول شما معلوم نیست محکومیت اصلا برای چی هستش، بلا فاصله میتونن دوباره اون متهم رو یا زندانی سیاسی رو به جرم دوباره عجیب غریبی که بر مبنای اعترافات قبلیش هست به فساد فی الارض مثلا دوباره محکوم کنن و دوباره پرونده بازی رو مطرح کنن. بنابراین من فکر می‌کنم دقیقاً همون که تحلیل شما درست هست، از اینکه این بازی روانی برای همزمان شدنش با 22 بهمن و در واقع اون سیستم عف حکومت مهربان ولایی در اون گنجیده، ولی من فکر می‌کنم اینا باید ما توجه داشته باشیم که به صورت تاریخی ما از کجا اومدیم. ما از زمانی ما بچه های جنگی هستیم که ما رو به زور می بردن برای نماز جمعه، برای رفتن به دانشگاه باید در واقع تحقیقات محلی انجام می دادن. بعد یعنی این جماعتی که برای مراسم 22 بهمن همچنان می تونستن گسیل بدن زیاد بودش ولو به زور. ما رسیدیم به جایی که در جنبش 88
اونایی که با حکومت بودن به نام ساندیسخورها معروف شدن. بعد مسئله در واقع سرود سلام فرمانده و امروز به نقطه رسیده که روز قبل از 22 بهمن کابوس جمهوری اسلامی این بوده که سران در واقع اپوزیسیون خارج از کشور در کنار هم قرار بگیرن و فردا که 22 بهمن هستش یا الان که 22 بهمن در ایران هست سراسر دنیا قرار هست که در واقع در مقابل و علیه این نظام سرکوبگر راه پیمایی کنند. بنابراین راهی به عقب نیست، راه به جلو هست بعد از انقلاب زن زندگی آزادی و ما همچنان باید اون زندانیانی رو که در زندان هستند و یا با تعهد آزاد شدن رو همچنان در خاطر داشته باشیم و همواره این حمایت بین‌المللی رو پشتشون بذاریم. بله، خیلی ممنون از همراهی شما خانم پورزند. مقامات ستاد امر معروف و نهی از منکر متصدیان بخش‌های مختلف مجتمع اوپال در شمال تهران را مجبور کردند تا به زنانی که حجاب اجباری را رعایت نمی‌کنند خدمات ارائه ندهند. بر اساس برخی گزارش‌ها حتی زنانی که حجاب معمولی را هم رعایت می‌کنند اجازه شرکت در بازی‌های چون بولینگ را ندارند. و در بخش دیگر از پایتخت پلیس درخواست یک زن آمر معروف را برای برخورد با دخترانی که حجاب اجباری را رعایت نکردند رد می‌کند و می‌گوید حاضر نیست فراتر از وظایف انتظامی خود عمل کند. شاید آبرده همان حافظ جان مال ناموس مملکت باشن. خب این خانم دوست داره با این برخورد این لباس بپوشه تمام به ما رفتی نداره. شما نمیتونید، شما مجری قانونی. بیار شما مجری قانونی. یه بنده سه بیار. یعنی میخوایم بگه قانونی کشور نیست حجاب؟ یه بنده سه بیار دارم. یعنی حجاب قانونی کشور نیست؟ قانون اجباری کشور نیست. پس من با شما صحبتی ندارم. انشالله با من. تون گرفتن از مدرین و تصاویر ارسالی از ایران حاکی از اعتراضات مدنی مردم به جمهوری اسلامی در میانه جشن‌های حکومتی سالگرد انقلاب 57 است. با هم تصاویری ببینیم از شعارنویسی جوانان معترض در پایتخت و شهرهای مختلف کشور. تهران و چند شهر دیگر در سال روز 22 بهمن صحنه تقابل شعاردهندگان شبانه و نیروهای حکومتی بود. نیروهای حکومتی تلاش داشتند تا با نورافشانی و پخش سرودهای جمهوری اسلامی شعارهای شبانه را کم صدا جلوه دهند. این تقابل شبانه در حالی رخ داد که جمهوری اسلامی با دعوت از برخی خبرنگاران خارجی تلاش می‌کند تا وضعیت را در خیابان‌های پایتخت عادی جلوه دهد. ماری لوئیس کلی خبرنگار شبکه NPR آمریکا با انتشار توییت نوشت بیدارم و به آتشبازی دولتی در سالگرد پیروزی انقلاب 57 ایران نگاه می‌کنم، اما صدایی در پس زمینه نورافشانی شنیده می‌شود که شعار می‌دهد مرگ بر دیکتاتور و آزادی آزادی. یه پاردکس عجیب برج میلان بخاطر پیروزی 57 نورافشانی کردن و همسایه ها همه یک صدا مرگ بر دیکتاتور مرگ بر جمهوری اسلامی. Oh!
با اینکه اینا دارن آتیش بازی میکنن، مردم دارن شعار هر شبشون رو میدن. در غرب تهران اهالی شهرک اکباتان هم شاهد صحنه مشابهی بودند، در حالی که تعدادی از نیروهای بسیج تلاش داشتند با پخش سرودهای انقلابی فضای شهرک را حکومتی نشان دهند، مردم علیه حکومت شعار سر دادند. پخش سرود انقلابی توسط پایگاه بسیج اکباتان با بلندگو. مرگ بر دیکتاتور. همه تونه انشالله خدا رو زمین ور میداره. امسال سال خونه، سید علی سرنگونه. در شیراز و مشهد هم عده‌ای تلاش کردند تا با بلندگو شعارهایی در موافقت با جمهوری اسلامی سر دهند، اما این موضوع موجب خشم مردم و مشارکت گسترده‌تر آنها در سر دادن شعارهای اعتراضی شد. ۲۱ بهمن ماه، شیراز. مرگ بر جمهوری اسلامی. و ویدئوهای زیادی به دست ما رسیده که نشان می‌دهد در شب گذشته معترضان در تهران و کرج با صدای بلندتری به شعاردهی شبانگاهی ادامه دادند. شب 22 بهمن، کرج. جمعه 21 بهمن، محله جوربن. شعارهای شبانه همزمان با نورافشانی جمهوری اسلامی به خاطر پیروزیشون. مردم دارن بهشون مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر سپاهی. اینجا مصلی تهران، جشن گرفتن برای 22 بهمنشون. مرگ بر دیکتاتور. همکارم فرزانه بسفور اینجا در استودیو همراه ما هست. نزدیک بود لیوانو بشکنم. فرزانه، 22 بهمن امسال چه تفاوتی با سالهای قبل داره و آیا حکومت تونسته اون برنامه تبلیغاتی که مد نظرش بود به طور سالانه اون رو پیش ببره؟ خب تفاوت مهمش اینه که جنبش زن زندگی آزادی عملا یک تحول فکری رو در جامعه ایران ایجاد کرده که تمام آینده جمهوری اسلامی رو میتونه تحت تأثیر قرار بده. این که میپرسی آیا تونسته برنامه تبلیغاتیش رو پیش ببره، به اعتقاد من نه. یعنی تو این 12 روزی که به ایام دهه فجر موسوم هست، خب عادت داشته با جشنواره ها، با برگزاری مراسم ها، با در واقع کارهای خیابانی بتواند یک نمایشی از اقتدار رو نشون بده و تداوم خودش رو. اما از همون جشنواره فجر دیدیم که عملا هنرمندان تحریم کردن، آنهایی که رفتن بعد جایزه‌شون رو پس دادند یا اعتراف کردن که اشتباه کردن که در این جشنواره شرکت کردن، و نه مخاطب سینمایی داشته اون فیلم ها، نه حتی جلسات پرسش و پاسخ هنرمندان حالا با حضور خبرنگاری هم وجود نداشته و اینها مجبور شدن آدم بیارن برای حتی یک برگزاری کنفرانس.
از اون طرف مراسم هایی هم که به صورت رسمی در سفارتخونه های خارجی معمولا برگزار می شده عملا تعطیل شده بود، چون مهمانی نداشتن یا اگر هم مهمانی داشتن جرئت نداشتن تصاویرش رو بیرون پخش کنن و تنها برگزاری مراسم تو روسیه بود، یعنی یار غار جمهوری اسلامی در این روزهای سخت. پس می بینیم که جشنواره در واقع دهه فجر برای جمهوری اسلامی تبدیل به کابوس شده بود امسال که چطور پیشش ببره. حتی همین الان در مورد راهپیمایی 22 بهمن که قاعدتا حکومت از الان کلی برنامه‌ریزی براش کرده، من در یک خبری خوندم که در قم به دانش آموزان گفته بودند که اگر کسی در راهپیمایی 22 بهمن شرکت کنه 3 نمره به معدلش اضافه میشه. چنین تبلیغاتی رو انجام دادن و چنین حالا شایعاتی رو کردن که تأثیر بگذاره روی حضور حالا دانش آموزا خانواده هاشون، به این واسطه بکشوننشون. اما تجربه جمهوری اسلامی قبلا هم ما داشتیم، در دهه 70 هم سعی کرده بود با چنین تبلیغاتی در مورد انتخابات مردم رو بکشونه پاپای صندوق های رای، اما تا وقتی که در واقع یک اتفاق نیفتاده بود عملا مشارکت مردم در تمام دهه 70 پایین بود. پس میتونیم بگوییم که این بار حتی تضاد و تعارض بین مردم و جمهوری اسلامی به چنان وضعیتی رسیده که حتی شکاف حاکمیت و مردم حق مطلب رو ادا نمی‌کنه، باید بگیم به یک نفرت متقابل تبدیل شده. الان جمهوری اسلامی مردم رو ستون پنجم خودش میدونه، ستون پنجم دشمن میدونه و هشت و شعبی و جریان مقاومت رو خیلی نزدیکتر به نظام جمهوری اسلامی میدونه تا ایرانیان رو. از اون طرف مردم هم رژیم جمهوری اسلامی رو یک رژیم اشغالگر میبینند که عملا چنبره زده بر ایران و این تعارض و تضادی که بین مردم و حاکمیت به وجود اومده میشود در شعارهای شبانی که این روزها داره سر داده میشه. من فقط می‌خواستم به همین اشاره بکنم، همزمان با آتش بازی و در واقع پخش سرودهای انقلابی، مردم از این ور دارن از بام خانه ها و پنجره هاشون فریاد میزنن و مرگ بر دیکتاتور یا حالا جمهوری اسلامی میگن. این یعنی چی واقعا؟ اتفاقا میخوان یک همزمانی تاریخی نشون بدن در این حالا شعاردهی ها، چون شما میدونید که در دیماه 57 شعارهای مردم در انقلاب 57 یک بار تمرکز پیدا کرد روی مرگ بر شاه و مرگ بر دیکتاتور و الان و مردم احساس کردن که اون شعارها، اون کلمات واقعیت عینی پیدا کرد و تبدیل به انقلاب 57 شد. الان هم کسانی که این شعارها رو از پشت بام ها یا از منازلشون سر میدن میخوان این تکرار تاریخ صورت بگیره و یک همزمانی ایجاد بشه بین این که ما مرگ بر دیکتاتوری که زمانی میگفتیم هنوز هم دچار یک استبداد دینی هستیم و به یک استبداد دچاریم که بایستی ازش گذر کنیم. فرزان خیلی ممنونم از توضیحات و همراهی و ممنون از شما که تا انتهای این بخش خبری ما رو همراهی کردین. ساعت 8 صبح همکارم زینب آوین با یک بخش خبری زنده دیگه از استدیو ایران اینترنشنال در واشنگتن با شما خواهد بود. اما در انتهای برنامه بیننده کاری از شهرام کمیلی‌زاده هستیم که برای شروین حاجی‌پور رو با پیانو به اجرا درآورد.